با درود به شما بینندگان عزیز، نوید محمدزاده هستم با یه برنامه دیگه زنگ سلامت در خدمتتون. امیدوارم که همیشه شاد و تندرست باشید. همونجوری که در جریان بودید، در برنامه قبلی در رابطه با هایپرلوردوزس، در واقع قوس زیاد پایین کمر صحبت کردیم که فیدبک خیلی خوبی شما عزیزان دادیم، بازخورد خیلی زیادی داشت. ممنونم از همه نظراتی که در رابطه با برنامه هفته قبل هایپرلوردوزس دادین و امروز در ادامه اون برنامه در رابطه با هایپرکایفوزس حرف میزنیم. خب همونجوری که گفتم این قوس پایین کمر رو میگن لوردوز و این قوس بالای کمر که از T1 تا T12 هست رو میگن هایفوز. کیفوز یا کایفوز به قول انگلیسی ها چی هست؟ همونجوری که گفتم یه قوسیه که در این قسمت توراسیک ورتبرا وجود داره و دلیل قوس هم که باز توضیح دادم به خاطر ترانسفر کردن و انتقال نیروها از بالا به پایین و همچنین اون خاصیت حرکت در جهات مختلف، خم شدن، چرخشی ها. اگه این قوس رو نداشتیم تقریبا این حرکات مختلف و متفاوتی که در ناحیه ستون فقرات الان داریم نخواهیم داشت. اینه که این قوس خیلی مهم و لازمه. معمولا اندازه این قوس کمر بین 20 تا 40 درجه است، ولی وقتی که البته از این بغل که باید نگاه کنین درجه رو اندازه میگیرن، ولی وقتی بیشتر از 40 درجه باشه دیگه یه نفر میتونه بگیم کایفوز داره یا هایپرکایفوز در واقع اصطلاح درستش اینه، چون کایفوز یعنی اون قوس همه ما داریم، تا اون قوس چقدر باشه مهمه. در بعضی از موارد باز این فلت هست، صاف، قوس کمتری دارن که باز در اون یه مشکلات دیگه ایجاد میشه. معمولا این قوس که زیاد میشه یا کم میشه، این فرم شولدر بلید یا اسکاپولاها را به هم میریزه و میتونه سیستم بایومکانیک بالاتنه را خیلی به هم بریزه و مشکلات زیادی ایجاد بکنه. از نظر علمی هم بخوایم به انواع قوس ها نگاه بکنیم، 3 نوع قوس هایپرکایفوز داریم. یکی پاستچرال کایفوزس میگن که به خاطر فرم بدن و عدم بالانس و تناسب مایچه ها در بالاتنه ایجاد میشه. یه سری مایچه ها ضعیف میشن، یه سری مایچه ها ثبات کافی ندارن، یه سری مایچه ها بیش از حد هایپرتونیک میشن، خشک و کوفته میشن که این قوس ایجاد میکنن. یک قوس دیگه داریم به خاطر بیماری شرمن کایفوز یا شرمن دیزیز هست که ایجاد میشه و یه کایفوز دیگه هم داریم به اسم کانجنیتال کایفوزز که به خاطر مسائل ژنتیکه. خب در رابطه با بیماری شرمن دیزیز یا شرمن کایفوز مطالب خیلی مفصله، یه برنامه جداگانه‌ای در این مورد خواهم داشت، ولی امروز در رابطه با اون پاستچر و یه قسمتی هم در رابطه با کسایی که حالت ژنتیکی هم داشته باشن میتونیم تغییرات یک جزئی بهش بدیم. منتها در رابطه با پاستچر امروز یه سری نکات خیلی خوبی رو برای شما میگم که اینو بتونید چجوری مدیریت بکنید. وقتی که راجع به این قوس و کمر صحبت میکنیم میدونیم که 10 مایچه از بالا میان و تا پایین وصل میشن. 2-3 گروه مایچه مهم اینجا داریم که الکتروسپین میگن. یه سری مایچه ها هم داریم که 2-3 تا از این موره ها را به هم وصل میکنن. یکی از این گروه مایچه های کوچک سمی اسپینالیس هستن که برفرض 4 تا 6 تا مهره را به هم وصل میکند. ببینید از این مهره برفرض میاد تا این یکی. و یه گروه دیگه هم داریم که مایچه مالتیفیدیس میگن، مالتیفیدیس گروه مالتیفیدیا، که از اینجا برفرض 2 تا 4 تا ورتبرا یا مهره را به هم وصل میکنن و 2-3 تا همون مایچه بزرگ. وقتی که معمولا در رابطه با تصحیح فرم کایفوز میخوان صحبت بکنن، بایستی رو اصول خاصی بیایم. اول اون خشکی و تنشنی که توی این مایچه‌های کوچک هست رو از بدن بیاریم بیرون که یه سری تکنیک های منوال خیلی خوب کمک میکنه. منوال که میگم کرکینگ و اون قولن شکستن اینا نیست. دوستان ببینید مثلا دست رو اینجا میذاری، این مهره رو خوب موبیلایز میکنی. اینا همه تکنیک های منوالن. بعد
از اون ور میایم خود این ستون فقرات رو با یه سری تکنیک های دیگه موبیلایز میکنیم، دامن حرکتشون رو خوب میکنیم و بعد برمیگردیم به تصحیح فرم بدن که به جای اینکه این الکترواسپینا رو قوی بکنیم و بخوایم فرم بدن رو تصحیح کنیم، رو این مایچه های کوچک سمی اسپینالیس و مالتیفیدیس کار میکنیم که این فرم رو در طی چند ماه میتونیم خیلی خوب کمک بکنیم و تصحیح خیلی خوبی میشه به دست آورد. نکته دیگه ای که حائز اهمیته، وقتی که این قوس میره جلو، در واقع هایپوکایفوس که داشته باشیم، فوروارد هد پاستچر هم داریم، در واقع اینجوری میشه بدن. وقتی که قسمت بره جلو، گردنم از این ور میره به جلو که فوروارد هد پاستچر میگیم که برنامه اونو قبلا داشتیم، به اونم میتونیم مراجعه بکنید. خب من در رابطه با این نمیخوام بیش از این حرف بزنم، چون تمرین ها و تکنیک ها خیلی زیادن و خیلی سیف. حتی افراد سالم هم نیاز دارن این تمرین ها رو به نظر بنده انجام بدن که بدن ما همیشه صاف و خوب وایسته. دیدین افراد مسن همه به این حالت در میان، این قوز بالای کمر زیاد میشه به خاطر عدم مدیریت بدنه. اینه که اگه شما دوستان این تمرینایی که امروز نشان میدم و انجام بدین، هیچ وقت بدنتون خمیده نخواهد شد. باور کنید این علمه. اینه که توصیه میکنم همه شما، چه اینایی که این کایفوز رو دارین و چه کسایی که ندارین، این تمرین رو انجام بدین. کسایی حتی ورزشکاران هم، ببینید دوستان اینجا 10-15 تا مایچه کوچک داریم، رومبویدیوس، سابسکاپولاریس، روتیتر کاف هم اینجا وصل میشن، شونه به اینجا وصل میشه، مایچه لاتیسیموس دورسی که اینجا میاد به اینجا وصل میشه. خیلی سیستم این قسمت پشت کمر، این بالای کمر پیچیده است. اینه که مایچه های ریز کوچک و مهمی اونجا وجود دارن که با این تمرین خیلی قوی میشن و ثباتشون میره بالا، در حالی که در باشگاه ها معمولا مردم به این قسمت چندان اهمیتی نمیدن و بیشتر رو مایچه های بزرگ تو باشگاه ها کار میکنن. اینه که توصیه میکنم این برنامه رو حتما یاد بگیرین، تمریناشو انجام بدین و به دوست آشناهاتون هم بفرستید. خب برای مدیریت هایپرکایفوزیس همونجوری که گفتم باید اول دامن حرکتی این 12 مهره توراسیک رو خوب بکنیم، به بهترین وضع برسونیم. بعد مایچه اونجا ریلکس بکنیم که یه سری تکنیک های دستی الان اشاره کردم. یکی از بهترین تکنیک هایی که میشه این کار رو انجام داد در کنار تکنیک های دستی یه فوم رول. دوستان کسانی که هایپرکایفوز یا قوس زیاد بالای کمر دارن، یکی از اینا نوع سافتش و اینا مدل مختلف داره، بگیرید، ارزشش رو خواهید فهمید، خیلی کمک میکنه. خب مونیکا بیا اینجا بشین، میذارید پشت کمرتون، نه آپرایت. خب حالا اینجا میشینید، پاها رو خم میکنید و میایین در این حالت، یواش میرید و به اونور، بیشتر تو این قسمت توراسیک اینجا تا اینجاست. این خیلی slowly now the other way، خیلی یواش slowly please، slowly. اینو حدود 6-7 دفعه بالا و پایین میرید. خیلی تکنیک خوبیه، تمام اون مهرها رو دونه بدونه و مایچه بغلش رو حرکت میده و تأثیرات خیلی خوبی داره که برای اون قوس واقعا عالیه. خیلی خوب، that's fine, thank you. یکی بعدی میاین این فوم رو در این حالت میذارید و روی اون دراز میکشید. در این حالت پاهاتو خم میکنید، bend your knees. اوکی، در این حالت یه چند ثانیه، نیم دقیقه، 1 دقیقه دراز میکشید و بعد 2-3 تا حرکت دست انجام میدین. یکی دستاتو به طور یک درمیان آلترنیت میبریم بالا و پایین، خیلی یواش. آفرین. نفس عمیق بکش، breathe deep in and out. 10 تا 15 تا انجام میدین. یکی بعدی از بغل باز میکنید و الان اون ستون فقرات حالت ثابت داره و یه حرکت خیلی جنتل و خوبی انجام میدید. یکی هم روی زمین میذاری دستاتو و حالا ببر به طرف سر. آفرین. و این 3 تا تکنیک رو در این حالت انجام میدین. هر کدوم 10 دفعه 15 دفعه تکرار میکنید
و حتی عزیزانم که ورزش خیلی سنگین میکنن اینا رو میتونن در آخر کار انجام بدن. پرفکت. تمرین و تکنیک بعدی که خیلی خوبه استفاده از جیمباله. معمولا همه باشگاه این توپا رو دارن، حتی اگه ندارن هم یکی از اینا رو بد نیست خونه داشته باشین دوستان. خیلی تکنیکای خیلی خوبی داره. بشین روش مونیکا و میشین روی بال و با پاهاتون میرین جلو و کم کم میخوابین روی بال. عالی. حالا دستاتون رو آویزون میکنید قشنگ. relax and stay there, not that much, come backward a little bit here, extend your leg. اوکی. پاها صاف، دستا ریلکس، فقط حالت ریلکس وای میستین اینجا در 15 ثانیه و 2-3 دفعه تکرار میکنید. The next one, just bend your knees slowly. No, don't move the feet please. Relax the foot. Yeah. یواش پاهاتون رو خم میکنید. Keep going, keep going. و برمیگردین. نفس عمیق بکش. یواش دوباره زانوها را خم میکنین. slowly slowly. هرچی یواشتر انجام بدین خیلی بهتره. خب اینم از این دوتا تکنیک دوستان، جیمبال و فوم رول، به تنهایی کافیان تا تمام خشکی و استیفنس و کوفتگی اون ناحیه ستون فقرات توراسیکو در واقع خوب بکنن. خیلی خوب. یکی بعدی روی همون توپ میشینید، دو تا دست رو بیار بالا. آفرین. و حالا یه پا هم بیار بالا. One legs up, straight knee, full extension here and bend the toes. خب بدن صاف، دستا در این حالت، این پا صاف، این پا خم 90 درجه. دوستان این به بدن یاد میده که درست وایسته. این تمرین نوروماسکولاره خیلی تاثیرات خوبی داره و از همه مهمتر الان ستون فقرات صافه، منتها در شرایطی صافی که سیستم عصبی، چون الان این پا کار میکنه، اون کار میکنه، تمام شکم و کمر کار میکنه، سینه و دستا کار میکنن، مثل یک خط تلفنی که صدها شاخه به هم وصله. تمام سیستم عصبی الان طریق مغز به تمام این بافتا پیام میده و برای همون تمام بدن همزمان کار میکنه، هم عصبا رو تقویت میکنه و هم به این بافتای مایچه های شکم و جلو و بالاتنه کمر یاد میدیم که صاف و خوب باشن و همچنین تقویت میکنه اونها را که ثبات کمر خیلی خوبه. تانکیو. 2 تا 1 دقیقه اینو انجام میدین و خیلی تمرین خوبیه. بعدی در این حالت روی بال دراز میکشین روی شکم، سر صاف باشه، بعد دستا را از بغل میبرین طرف سیلینگ، به طرف سقف میبری. Yes, go up, raise your arm این و repeat please 15 time. اینو در این حالت ببین. این الان این مایچه هایی که گفتم این قسمت 10 ها مایچه کوچک داریم، اینا رو تقویت میکنه و از یه طرف هم ریترکشن اسکاپولاست که در واقع دوستان ما با تقویت کردن این مایچه اینجا اون قوس رو به اونور برمیگردونیم. این مایچه ها ضعیف و کارایی کمی که داشته باشن قوس به طرف جلو میره. به همون خاطر ما بایستی کسانی که همچین قوس های دارن از تقویت بیش از حد مایچه های سینه و شکم، در واقع سینه در این اوایل خودداری بکنیم، بیشتر به تقویت مایچه های پشت بپردازیم که اونو تقویت میکنه. عالی. یکی بعدی در این حالت دستا میاد اینجا، میبری پایین و میاری بالا. اینم خیلی تمرین خوبیه تا این قسمت رو تقویت بکنی و تأثیرات خیلی خوبه برای تاثیر قوس کمر شما داره. Head straight please. 2 تا 10 تا اینا رو انجام بدین. بعد از 1-2 هفته یه وزنه کوچک 1 کیلویی هم دستون میگیرید، با وزنه هم انجام میدین، یا میتونید سری اول رو بدون وزنه انجام بدین، سری دوم با یه وزنه 1 کیلویی 1 کیلو نیم. تمرین بعدی دستا رو میاریم پشت باسن و میاد all way front of the head. سر یکم صاف. آفرین. اینم تمرین خیلی خوبیه برای دامنه حرکتی استخوان شونه و همچنین این مایچه ها خیلی خوبه. 15 دفعه 15 تایم رپیت میکنید و نفس عمیق برید دیپ این and out. خیلی تمرین خوبیه برای دامنه حرکتی اسکاپولا شولدر بلید که کامل دور میزنه
و اون بافتای اون قسمت و یکی بعدی رو با همون وزنه انجام میدین که خیلی تمرین خوبیه. Do the same with the weight. Here like this. Okay. Go. خب یکی بعدی بعد 2 هفته اینا با وزنه انجام میدین که خیلی تمرین عالیه. 10 تا بدون وزنه، 10 تا با وزنه سبک. تمرین بعدی رو میایم بغل دیوار وای میستین، پاها چسبیده به دیوار، باسن چسبیده به دیوار، شونه و سر صاف و 2 تا تمرین اینجا انجام میدین. آرنجاتون رو خم میکنین، یه 5-10 سانت فاصله میدین از بدنتون و حالا محکم آرنجا رو به طرف دیوار هول میدین. هول بده مونیکا، بیشتر مهر. اینجا اینجوری نیست که یکی از مریضام هفته پیش این تمرین بهش داده بودم بخاطر مشکل دیگه، میگفت من هیچ حس نمی‌کنم، مثل اینکه مثلا وزنه 10 کیلو بزنی برای بایسپس، این اون حس شما بهتون نمیده. این 10 ها مایچه بین شوله برزا الان اکتیو شدن و از طریق آیزومتریک در واقع مایچه رو سفت می‌کنی، نگه می‌داری. خیلی تأثیرات بسزایی داره. و ریلکس هند کامپلیتلی و 3 دفعه تکرار میکنید و دوباره محکم. آفرین مونیکا خانم. 3 دفعه تکرار میکنید، 30 ثانیه نگه میدارید. خیلی تمرینات خوبی، در واقع بدن رو صاف میکنه، ریترکشن میده به اسکاپولا. و یکی بعدی چین تاک هم باش اد میکنید. هارد مونیکا، پوش هاردر. آفرین. نفس عمیق بکش. برید از ول. هم اینو هول میدین، هم چین تاک از انجام میدین. ریلکس. ببینید، پس اول آرنجا رو هول میدین، پوش and چین تاک. این خیلی، چون گفتم کایفوز و فوروارد پاسچر با هم معمولا همراه هستن، این به تمام اون بافت‌ها دوستان، تمرینات آیزومتریک یک تأثیر بسزایی که دارن، به بافت آموزش میدن با همدیگه کار بکنن. چون شما نگه میدارید همجوری هول دادن و اون مایچه های کوچیکی که بین شولدر بلیدا هستن الان دارن با همدیگه حرف میزنن، با همدیگه کامیکیت میکنن، نیرو از همدیگه میخوان. اینه که تأثیرات آموزشی بافتا با تمرین آیزومتریک خیلی زیاده. یکی بعدی در حالت کتنداگ وای میستین، بعد یه چند دفعه بالا و پایین، آپ اند داون، اینو چند دفعه رپیت میکنی که بدن نرم بشه. سلولی در این حالت وای میستین چند دفعه که اون بالا پایین انجام دادیم. بعد حالا این شونه ها را میدیم بالا و پایین. آفرین. ببین ریترکشن، حالا پروترکشن. آفرین. و این قسمت فوکوس میکنید که خیلی تمرین خوبیه. عالی. یه 10-15 دفعه اینو انجام میدین. خب تمرین بعدی که خیلی تکنیک خوبیه، در این حالت قرار میگیرید، پاتو میندازین روی بالشتی، یک فوم رولی چیزی، بعد اون دست بالا را میارین تا قسمت آخر. بیار دستتو. bring the arm Monica please. آفرین. بس بچرخون و رپیت میکنی. خیلی تمرین خوبیه برای روتیشن و چرخش در واقع اون ستون فقرات و اون مایچ های قسمت بالایی رو هم تقویت میکنه. Turn your head as well when you come. Okay. And repeat. یه 2 تا 10 تا انجام میدین. عالی. تمرین بعدی رو با یک کش خیلی میتونین به خوبی انجام بدین. یک کش رو ور میدارین، اندازش رو تنظیم بکنید، زیاد شل نباشه، زیادم قوی نباشه. حدود یه 30% کش رو میکشید. آفرین. 30% holder and then pull your arm backward و دستا رو حدود 30% میکشید و حالا به عقب بیار دستا رو and تکرار repeat. این بازی مایچه های اینجا رو تقویت میکنه که خیلی تمرین خوبیه. 2 تا 15 تا انجام میدین. یکی بعدی بالای سر میبرید، یه 30% دوباره میکشید، بعد بیار پشت سر. آفرین. که باز این مایچه اینجا رو تقویت میکنه
و همچنین زیر شونه را. خیلی تمرین خوبیه. اندازش رو تنظیم بکنید، زیاد نمیخواد فشار بیارین دوستان. این یه نوع مهندسیه در واقع. شما روی اصولی اول با فوم رول و جیمبال و اینا و تکنیک‌های دستی ریلیز کردیم، موبیلیتیشو برگردوندیم، دو حرکتیشو درست کردیم، بعد یه سری تقویت خوبی بهش میدیم و آخرم یه سری کششی‌ها رو انجام بدیم. در آخر کار باز مثل همیشه یه سری کششی‌ها انجام میدیم که این قسمت رو کش میاره همون جایی که دقیقاً مشکل داریم و 3 دفعه تکرار میکنین، 30 ثانیه نگه میدارین. یکی بعدی رو دو دستی نشون بده. آفرین. نه یکم خم بشو. آفرین. سرم صاف. محکم تو کششی ها دوستان تعارف نکنید، تا جایی که میتونید فشار بیارین و حالا میری تا بالا بالا، قشنگ بالا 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 بالا، سرصاف. و حالا یکم به این ور خم میشین. همه اینا را 3 تا 20 ثانیه انجام میدین. عالی. خیلی خوب. یکی بعدی دستا رو میگیرین زیر پشت گردن و یکم به جلو خم میشید. برو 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 برو. کیپ گوینگ مونیکا. اوکی. عالی. که پس تانک یو مونیکا. خب پس امیدوارم که با این روش بتونید هایپرکارفوز خودتون رو مدیریت بکنید و شک نداشته باشین این روش ها علم جواب میده و تغییرات خیلی خوبی در فرم بدن شما به وجود میاد. بعدن که اینا رو تمام شد، بعد 2-3 ماه میتونید سوپرمن رو که معرفت رو زمین دراز میکنین، دستا پا همزمان میره بالا و سایر ورزش های معمولی که انجام میدادین رو انجام بدین. پس امیدوارم که این برنامه هم مثمر ثمر واقع شده باشه. تا برنامه بعد و هفته بعد به اتفاق مونیکا خانم و سایر تیم فیلمبرداری و ادیتورهای خوب برنامه زنگ سلامت با شما عزیزان خداحافظی میکنم. تا برنامه بعد و هفته بعد، روز و شب خوش. خدا نگهدار.